بسم الله الرحمن الرحیم. خدا را سپاسگزار و شاکرم که یک بار دیگه به بنده حقیر توفیق داد تا از یک برنامه دیگه در خدمت شما عزیزان باشیم. امشب مهمان حاجی صاحب یاسین جان عمر هستیم در ناحیه پنجم شهر هرات. امیدواریم که از این برنامه هم لذت کافی ببریم. پس از اول برنامه میریم با حاجی صاحب صحبت شروع میکنیم. حاجی صاحب محترم وقت شما بخیر. انشالله که خوب و خوش باشید. زنده باشیم. سلام عرض ادب دارم خدمت شما و از طریق شما رادیو تلویزیون اصلاح و از تمام بزرگواری که میشه اینجا دعوت هم میجی که واقعا برنامه لذت بخشه. برنامه کرسی شما ما تعقیب داریم. دیگه ما گفتیم باشه که زنده شه شما بیایم میجی زحمت بکشیم. واقعا زحمت میکشیم. خیلی یک برنامه عالیه. خیلی خوش اومده. قربان شما. سلامت باشیم. زحمت اصلی شما کشیدین جناب حاجی صاحب و بزرگواری که تشریف آوردن. حاجی صاحب بریم سر اصل مطلب. هم پله کرسی شما رو بیاد چی میندازه؟ ما دیگه پله کرسی خود شما میفهمیم دیگه به یاد حال خوب برنامه هایی که هست حال پلای کرسی که هست برف متاسفانه برف و باران نیه پله کرسی به اون وقت باز مزه میداد ما همین مزه گیر با پس دوباره ما هم تازه کنیم خدا شما انشاءالله اگر بشه خیلی بیادای خوب کیچیری گوشت لن قلورتروش یک زمان قلورتروش صبح وقت پخته میکردیم ما مردم صبح وقت با گوشت لندور پخته میکردیم چون یک غذای سنگینی بود که او صبح ما میخوردیم که او عزم شد اما کلونا ما که اموت پخته میکردم قلور تروش خیلی پرمزه ماشدار و در زمین ازی باز روغن زرد هم او وقته شد ولی جوان حال سعی کنیم که روغن ها زرد استفاده نمیشه و مریضی و دگه بدگه زیاد نام خدا جیسای با مال از ما و شما جوان تر تک به تر بله استفاده از اینا زیاد بده بله بسیار عالی پیش از انقلاب بله یک وقت ما فلفلای نرم کرده بودیم رو ته خلیتا کرده بودیم و تاق خونه گذاشته بود سابق یه خونه داشتن دیگه کرسی هم پیر مادر قوم هم فامیل هم کرسی داشتن بله. همین فلفلا پیش که گفت ته پله کرسی وقت کرسی می گذاشتن به وسط کرسی قرق گذاشته بود قرق بود که بزو قرق آتش مینداختیم بله. کرسی که می گذاشتن لافت مینداختن گرم میشد از این فلفلا همین خلیته فلفل یا پیشتر یا پسانتر بفته تم پله کرسی تم کرق کرسی آتش ها هم برخت بودن بلی عزیز ما هم ده دوازده نفر بوده ریاضی شیشته بودن تا ساعت یک نیم ساعت دو ساعت این هم میکوخه او هم میکوخه او هم میکوخه بابای کوخه چرا هم که سر ماه که شد وقت سه میکنه که از ترسیر همین فلفل ها تا با صبح ما با کوخه ده نفهمیدم که ما چکار بکشون یعنی فلفل داخل آتش بندازیم کوخه میزنه دود میکنه دود از این تنده آها ما را می تکه دود که بیخه دیگه بشورین آخر فهمیدن که همین فلفل ها را انداختم آواز لافت رو در کنم خواه هم سر دود آتش دور عوض کنی آتش با آتش نرسید دیگه اگر وقتا کرسی ها ارسی های بود ارسی های قدیمه بله. اگر ارسی بالا میکشیدیم مرخونکی میکشت اگر ارسی تا میکشیدیم تاریک بود نمیدیدیم یک چراغ دیشن چراغ رکوبیه خاطره از شبهای شب همی سلی کرسی نا گفتن سابق کنم عادت بود که تمام مردم ما گفته برادرها ایمی کرسی بود یا صندلی بود یک شب به جای خصوصا شب یلدا یا شب چلکلان که بود او زمان دیگه به هندونا و کالی به هندونا و بازار او زمان هندونا بازار نمی هندونا که پیدا می شد می بردم تم گوخونا به زیر کادر می کدم که این خراب نشه بله دیگه همی باقدار هم که بودم یه انار را که از دکون از اون درخت هم بکنن صدان انار یا چهار دان انار به یک شاخه بود به خونه و ایزان بود شب بی از شما نمیشه دوستای شیشتی بودم اینجا دو برادرها چند تای حالا شهید شدن چند تا رفتم دو نفر سه نفر دیگه بقیه به این پرده کرسی شیش بودیم گفتم خیلی خوب بیایم که دیرتر همی انار را بکنیم گفتیم سر بکن که ترمسال همی سای محفل ما که همی انار را مزدول دیرتر بکنیم اگه این باشه همی جگاه که خدیم با سر انار را کندن جنجال میکن انسه ما ازم صبر کردیم این مسلمان بیرون شد باز یه که گفت تک دست ما به خونه نمیرسه گویا اکل بالا کنیم هم سر دست و کمی انار رو بکنه دیگه بر شاخه کاسته ما حالت کندن انار بودین که طرف مقابل بیامد او هم افتاد بالا از این هم افتاد اول کرسی انار هم بهم افتاد و همون چیزی هم چای نکی بود و کتری بود اونم بهم ریخت یعنی زندگی گه که همون شبی که ما کردیم شب ما هم هم لحافت کرسی و هم بزرم و کتری او شد و انارام نمیتونستیم بخوردیم نمیم جا صاحب بفیل هم بیام گوشت ما دیگه چی شم داشتیم طبقت به انارا با چی شم داشتیم یعنی من خاطر اینه که من داشتیم آش ناخورده لب سخته که من چیزم نخورد با ما یک دونه انار هم نرسیم چایی هم که بود چپش رو هم که چپش
در قدیم با یک صفا و محبت بسیاره. شب ها میشیشتم از های فامیل به پهلوی صندلی یا کرسی با همون وسایل ابتدایی همون چراغ رکبی هایی که بود مگر بسیار با یک صمیمیت و فضای گرمتره. امروز با امکانات امروزی که هسته تفاوت همیر ما میبینیم که امکانات بیشتره، شاید متاسفانه در بعضی مواقع یا در بعضی جا صمیمیت ها کمتر باشه. در قدیم با همون اگه محیط خانه اگه تاریک بود با یک صندلی یا آتش کمی که بود، اگه از هیزم بود از زغال بود، بازم مهر محبت دور همی بیشتر بود نظر شرایط امروزی. امروزه با گرمی زیر کرسی از برق استفاده میشه، در قدیم از زغال. باز سعی میکنیم که یاد خاطراتی که بزرگوار صحبت میکنن و دوستای اشاره میکنن، در قدیم مثل که فضای گرمتری بوده، مهر محبت بیشتری بوده، لذتی بیشتری بوده ده. از دور صندلی شیشتن و کرسی شیشتن و اختلاط کردن، کتاب میخوندن، قصه میگفتن، شعر میگفتن، اختلاط میکردن. دیگه همین صحبت ها بزرگوار ها میکنن. ما گرچه نه از دیروزیم نه از امروزیم، بازم به سطح دوتا هستیم. خود ما در چند سال پیش که امکانات برق و اینا کمتر بود، تمام اعضای فامیل دور یک صندلی میشیشتیم. اگه صحبتی بود، غذا خوردن ما بود یک جا بود، استراحت ما هم اینجا بود. دیگه همین تفاوت ها هست دیگه. خدا انشالله دلار بیشتر گرم داشته باشه از این به بعد. الهی آمین. آن قدر بشکست آن ساقی نمون، خونه ها لنبید در تاقی نمون. اگر ما صحبت کنیم از قدیم ها، از پله کرسی، کرسی هم کرسی های قدیم بود. او وقت چراغ مندوی میگفتن، به روغن مندوی ما چراغ روغن میکردیم، این چراغ رکابی هم نبود. بله. قوزه میشکستیم، پندونه از اول بیرون میکردیم، پخته جدا میکردیم، پندونه جدا میکردیم، قوزه رو بیرون میکردیم با دست. همین کچری های ارزن بود، کچری ارزن بود که میخوردیم با گوشت لن، با روغن و دنبه. به خدای محمد لذت دیش که نه همین بر اینجای سیره دنبلن در حال که اصلا مزه هیچ چیزی نمیده، نه به همین میوه مزه، نه به همین روغن حال مزه، به هیچ چیز مزه نه. تنو ارزن و دینار میترقوندم پشت بوما میرختم خوش میشون، با کرپتوق لد میکردم که چیری ارزن درست میکردم. خیلی از این برنجا سدری و از این گوشت های شیشک و تکشاد که حال ما کلی 500 روپیه میخریم، لذت از او خیلی بالا بود. همون اشکنه های قدیم بالاتر بود. همون چراغ مندوید صبح کارو میخستیم بیرون میرسن روخ میشوشتن که تمام همی بینیم و از همی دود، از این پر از دود چراغمنده میشد. همون خیر برکت بود، مهر محبت بود، دور هم میشیشتم، گل بازی ها بود، بجل بازی ها بود، شب نشینی ها بود، ساعت تیری ها بود. حالا که هیچ چیز نمونده، برکت در هیچ چیز نمونده، نه در گوشت مونده، نه در میوه مونده، به هیچ چیز نمونده. این خاطرات پله کرسی، کرسی هم کرسی های قدیم، برف هم برف های قدیم، باران هم باران های قدیم. حالا به چی مزه مونده؟ به هیچ چیز هم اینا هر چی که میخوریم اینا همه کوتاهن بزینا مصرف میشه و لذت از چی؟ ابر که نباره، بی او که از زیر زمین بیرون کنی، از چی به عمل میاره؟ جوز هم جوز ها قدیم نگم خدا اینا اصلا چه من نمیچست بر چه میخورم چه فایده نداره. اگه اجازه باشه از می نیزی شما ما یک دما بگیریم که نه رستی آجی سب نگفتن همونه یه چیزه که رو کرسی گذاشته فقط اجازه خوردن برای منه. نوش جان شما دیگه فعلا روزه بگیریم نگاه کنیم تا برنامه ختم شه. نوش جان شما، نوش جان شما، قربان شما جیسته، قربان شما، سلامت بشین. بیننده های نازنین، در کنار ما یک جوان خوشتیپ، یک از کاکاهای شهر هرات در کنار ما هستن، جناب علیزه است. مجرد نمی کنه شما پرسان کنم، هر آنچه که دوست داریم بریم تعریف کنه. خب اگر ما اختراط کنیم از پلای کرسی سابق، بله. من یک وقتی یعنی 13-14 ساله بودم. بله. ایت خونو که بود که بندازه که میفهمیم مادر اگم خدا بیان برده که چیری پخته کرده بود. خدا او وقت کرغ کرسی کنده و کرغ در مالغر برغر خب فکر شما هست نبود. بله. کرغ کند بودم آقا این خونو. این دیگه بدم که میگیم من بندازه خونو خوردم، بندازه کمیت خونو خوردم، کمیت که میام دستام فرمون من نیام پا دور کرده خورم زیر کرسی. هم دیگه درو کردم بزیر کرسی که همه خدای نخواسته کم پاهم خورد بم دیک از این کچی را گمی تا که نچشیدیم یکی با دم نسد اما پچه پشون این خاطره دارم که این به خاطر من تا هر وقت هست تا زنده باشم یاد منه. ما گفتم شما حالا میگیم دیک کچی را گذاشته بود نتونستم بخورم که شما خود شما ناخور کردیم ها دیگه ناخور شد بم بفت بالی میگم اصاب شما میته خرابت ما خیلی خراب از اون برفا قدیم بگیم واقعا وقتی که برف زیاد میبرید بله
بالای خونه خود شما که برف بود ایت واسه اینکه تا کوچه بندازیم بالای بوم همسایه‌ام بنداختیم نه خیر هیچ وقت عقلا به تصرخ مینداختیم بم جای مینداختیم پس هم برفارا به در میکردیم کوچه تا تصرخ همسایه آزادی دیگه کی میشه گفتم بخاله کار پیش بفته که بینندگان نازنین دوست دیگر که در جمع ما هست جناب آقای امیریسه امیریسه از اون برف چی خاطره دارین شما از برف بازی برف من از برف یک خاطره دارم که خود بودیم من این محل من این کوچه که ما میشیشتیم از بس که از این طرف از این طرف خونه برفار مینداختن را بند میشد ما این برف میگرفتیم تا تونل وری وا میکردیم از اون کوچه میامدیم تقریبا 200 متر را 150 متر را به لب جو میامدیم او میبردیم از جو یعنی کاری داشتیم با دکون جایی که می‌رفتیم یعنی خاطر ما دارم از یعنی کوچه سرپوشیدی داشتیم شما از برف از داخل برف ما رفت آمد می‌کردیم ما بچه و مردم یعنی خدای نکرده برف میلم بیاد کوچ برف میگم چی میگم دیگه با برف بازی می‌کردیم دیگه این میلم بیاد برف کوچ میگم برف کوچ بود دیگه خدای نکرده شما رو میگیرید برف کوچ دیگه مگر باز همسایه بوداد شما دیگه باز همسایه زیاد بلم کنه بود پرو بودیم ما دیگه خیلی بودیم یک کنه بودیم ما 7 تا 10 تا رفت آمد داشتیم بازی می‌کردیم برف چنگی هم می‌کردیم جنگی هم میکنیم بله ما کنه شیطان هم نبا منداز عزیز سر میگم خودی برف بزدیم پینک اینو سنگ بتایی بوده کلوخی بوده پینک اینو بشکسته بوده سمی جان و ما و اینو بچه هم بزی بودیم برف بزی میکردیم شوخی میکردیم باسکل دوینی میکردیم باسکل ها پلاستیکی سر خیدیشتیم چه حیات ما نمیرفت یعنی ما از اینا تاشم سر این باسکل جنگ میکردیم و از پیش مکش میکردم باسکل ما پیش از اینا شما زور بودیم یا اینو؟ من دیگه از اینا تقریبا یک سال کلانترم من زور بودم من میخوام یک قصه از برفی زدن بگم تقریبا 10 سال پیش بود خونه همه ما از ما کمی دورتر بود و چی پهینتر میشیشتم رفتم به دکان یک چند تا آب میوه گرفتم خود یک سینا داخل یک آب میوه خلی کردم همین آب میوه خلی کردیم بعد از داخل رو برف کردم خود یک نامه هم نوشته کردم که 7 نفر هفته دیگه میمون شما نه با با اشته کم دیگه رفتم و تعداد فامیل ما میقدره رفتم به دم خونه از نات تک تک کردم دم خونه رو کردن رفتم به خونه خیلی از من پذیره خوب کردن خود دیگه خلیتی آب میبام دست شده خود دیگه خلیتی بار رفته بیرون دیگه بعد از این بششتم گلاس چای هم بخوردم اینا تطاق بقدشتم بعد از این کخونه رو بدار شدم باید یک 5 دقیقه 10 دقیقه دیگه زنگ زدم گفتم خیلی بینیم از این کفره ما چای آوردیم و میوه آوردیم دیگه باز هفته دیگه انشالله به میمو شمانیم گفتم به چی مناسبت گفتم مناسبت به داخل امی پاکت و میوه نوشته بعد از دیگه باز امی شد که یعنی حقیقت بگیم شما رو نگرفتم ایتا دیگر تر شما چرخ ندادم نگیری خواست خدا نرفته بید یه خدا خطا دلو نستنم نه خب هم درست نیست که شما بریم یک چیزی به یک جای بگذاریم مگر بدین دست اینا دیگه باز خود نمیشد دیگه وای تو دم افتاد دیگه بغیر تعریف شما از ملی نمیشد داخل تو ما تا تو بغدش می خود دادم خونه بود در شدم بعد 10 دقیقه 5 دقیقه که شوی خورد میمونید بگرفتین بله خیلی بینم ما خود یک کسی دیگه شدن در اساس ما میمون کردم من می خاطره دارم یک روز زمستان سردی بود برف هم امون روز امشب برف وارد بود صبح رفتیم به دکان خو دکان نخود برزی داریم به بازار قندهار دوستا هم سایه هم تو صحبت کردن گفتن امروز متوجه باشین کسی شما رو برفی نزنه دیگه ما هم به خاطر همین آمادگی گرفتم گفتم حتما دیگه کسی از دوستا میه چند تا دوست بودیم ما هم صحبت بودیم شوخی هم داشتیم کسی از دوستا دیدم اومد یک بندازه یک 10-15 پاکت دستین یک پاکت علیده دستینه من گفتم ولی حتما این آمده به حساب یک هیله یک کار گرفته پاکت ها را علیده یک پاکت هم برم علیده میده هم پاکت داد دست نمه دو سه تا از پرسنل دکان خوش آگهدار گفتم میر بغل زنه همین هر چی داد و فریاد زد گفتم هیچ راه نداره هم کوره اینو خود برزی ما از زغال اینا استفاده میکردیم رفتن دسا خود سیاه کردن شاگردار گفتم به مال این صورت ده هر چی داد و فریاد زد که بلیاز خدا فراجان نیه چه کار گفتم نه باشه روی از این سیاه کردیم بعد پاکت گرفتم که متاسفانه پاکت فودی پدر بزرگ خورا آورده بود برای من پاکت وا کردیم بسیار خجالت زده شدیم معذرت خواهی کردیم آب گرم آوردیم صابون آوردیم بسیار معذرت خواهی کردیم که ببخش به خدا ما گفتیم حتما امیدی ما برفی بزنیم تحریک از کدام دوست ما بوده واقعیت بگم خیلی خجالت زده شدیم دیگه دوستا هم سایه ها گفتن چه کار شد گفتم میتا کار شد
این بنده خدا فاتحه داشته، جنازه داشته، با ما پاکت آورده بودم، فکر کنم داخل پاکت برف کرده. دیگه بسیار ناراحت شد و آب گرم آوردین در صورت خوش شست. خب بعد از اون موضوع دیگه همیشه وقت از پیشم تیر میشد، میگو فرا جان میمونی ما رو ندادی، میمونی ما رو ندادی. همین که میگم او ندیده موزه کشیدن خطای شما پاکت و اور که گرفته بودیم، پاکت و وامی کردیم بعد میگم که بس شما میگید دفتر بگیریم دیگه، پاکت و وام بره خواست دستمو فرار میکنه طبیعتا. نه شما به غلط زدیم بگرفتیم پاکت و واکن میبینیم چی نوشته، پس همون میمونی بگیم خود برمیگرم. صحبت از برفی و برفی زدن شده بود، ما گفتیم حتما دیگه همی از این مورد آمدن به یک امر خیلی کار طبیعی آمدن سر ما برفی بزنن دیگه. واقعا همون دوست مار تمیالی میبینم بر میبینم میگه فرا جان میمونی مار ندادی. برفی دیگه یکی برفی زدن هم خاطر خوشی ولی زدن هم خاطر تلخ دیگه. امیدوار یک همین خاطر تلخ شما خدای هم برفی باز صحبت کنون او هم تلخی هم برکن برطرف شد انشالله. وقت برفای برفایی که عادت که مسلمانات مسلمی مسئله هواخوری و سدتیری در دوران بزن دیگه کار یقدر نبود، خصوصا زمانی که برف یعنی رحمت الهی نزول میکرد مسلمان ها شادیانه و شاق میکردن بالاخره برف اینو. بله. من در خانه خود نشسته بودم، جناب یک از جمله شاگردای ما محمد جان که شما هم شاگردیم اونام شاگرد بودن، اینا هم نواسگاه که داشتم من در دکان ایر گرفتم خط نوشته کردم که تو ایر بگی میران جان ببر با خانه و دست آقا جان خود بده ما ده نفر میمونتونیم. خیلی خوب درس را در زدم و بالاخره تا کاغذ دیدم که نواسه مکامات گفت آقا جان، گفتم من گفتم پاکت بگیریم، گفتم خیلی خوب اول دست بگیرتم گفتم بعدن پاکت بده به من. ای هر چه کشو و کش کرد اینا جوانام دیگه به سر پول منتظرم که همین میران میره به سراغ آقا جان، خب آیت الرسول همین فرار میکنه پس میایه که به گردن ما بفته و گردن از اینا دیگه منتظرم تماشا میکنم. اون حکمه بگیرتم و از دو گفتم خیلی خب بیارین و خیرم من خانم میباند گفتن نواصل گفتن خیره من قدر عذر میکنم همین حالی که ایر بگیریفتیم من رو از ایر سیاه نکنیم خیلی دیگه بعد نواصل من دوستم خیلی دارم گفتم خیلی خوب برو برو حال صحبت بی بکنیم که اینا تماشا کردم که او فرار کرد و فرار هم نکرد دیگه پس یلا کردیم حالا ببینیم آیا همینا از نظر برفیزان اینا همو تاوان گوشت لند خور باید بدم یا ندم قضاوت شما بکنیم. قضاوت نمی کنم من هم نظر خور میگم بگیم. خیلی کوتاه چون من حق خیلی صحبت کردن ندارم به نظر من نه چون نشانه امی که شما کسی برفی میزنه اور میگیری سیاه کردن روینه شما وقت رو از او سیاه نکردیم او رو سفید از خونه شما بیرون شده پس میمونه میمونه گردن شما استاد جان. خوبی قضاوت خوبه انتقام بگیریم انتقام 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 حالیت همینه حالی شان برفی استاد عجی سب خود شما گفتم شما اجازه نداریم عجی سب فقط نشانی همینه که شما باید روی سیاه حداقل پنجه خود سیاه هم تپی نکنه یعنی شما یعنی شما همین جبران چوبا و لطایی که خوردین به موسته این برفی سر کردین به زینا به ده تا میمونی سر نمیشوست. به دندان رخنه در فولاد کردم به نوخون سنگ خارا را بریدم به فرق سر نهادم صد شطر بار ز مشرق تا به مغرب را بریدم. همین کرسی ها و همین برف های که به قدیم بود قدیم نه رادیو داشتیم نه زب داشتیم نه تلویزیون هیچی نداشتیم فقط همسایه ها می آمدم شو نه تو زیاد که تو زیاد باشه پنج شیش نفر از یک خونه می آمد دیگه دوستا چهار نفر یعنی دیگه شما میگیم اینا زیادم دوستا بخوادم برم دیگه نصفه بر نون که خوردم برم چی فایده دیگه بعض از اینا می شیشتم اینجا بعض ها یادی چهار بیتی می خوند بح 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 بعض ها یادیش قصه می گفت بله بعض ها یادیش از زمانهای قدیم کتاب میخوند کتابهای مولا نصرالدین کتابهای شیخ حافظ سعدی امیر ارسلان از هر رقم کتابهای میخوندم با همی تا ساعت ها نوده هم بیشتر شیشته نبودیم بله چون چراغ ما تلی خلاص میشد با بیلا قیامت بوده بخون چراغ هم همین چراغ هم مندوی کویجی سب گفت از سفال میساختم انمی تو چیزی بود یک طرف از این لوله دیشتم به این لوله از این پونبر میگرفتن تو میمالیدیم نخ میکردیم این از این لوله کش کرد به تم تلا مینداختیم تل خاک نبود تل مندو بود درسته این از اینجا کم کم میامد باز به هر دو سو دقیقه یک دفعه با خلی نخده یک سیخه باز این پلیتگه کم پشت میگه بالا میکشنیم باز اینکه میسون با کم دیگه بالا میکشنیم به این رقم به این زندگی ما زندگی میکردیم خونا ما که بود
تا به یک متر بالاتر خونه ماجر نمو رنگ روغن بدیم. یک تک از سیاه بود. چون که به کرسی آتش میکردیم دود و دولخ زیاد بود. بعد از تاثیر همین دود کاش خونه که بخی سیاه بود که معلوم نمیشد. این بغل هم تا یک متر خوب بود که شیشته میشد. دیگه اینا ایته بود. یک تک که رنگ کرده بود. همین یک خونه هم دیشتیم. با به تموز چکار میکردیم. سل زیاد نیامد من بغل قریم و همونجه ای سل کمی آمد بله. سفالک میکرد همین سفالک ها سل رو میشتیم این لد میکردیم تتقار ایر با او میکردیم ای که نم میکرد ایر خوب شور میدادیم باز خده با او وقت ای برس و ای گپا هم نبود بله. لتر میدن تمی چیزا تمی گلو باز ای گلو میمولیدم هم خونه ها خوب دوباره سفت میکرد کم سفت چک همه دست خونید دستان و سیاه نشد بله این رقم زندگی مردم بسیار مشکلات ها بود و همی گوشت لند که شما گفتیم و کچری گفتیم بله کچری گوشت لند حال کم گوشت لند هست او گوشت لند نیه گوشت لند او همه قدر شعله بروی استاد چربی دیشته برو زر هم پوست از او همی قدر چربی استاد بود از همی گوشت شو میگرفتم ایر که گوشت لند در پخته میکردم و کچی رو پخته میکردم باز همین شروازی که کم میمون باز صبح رو ته قلو تروش ها میرکتیم بح بح آه ته قلو تروش ها میرکتیم همین وقت ما همین پلویری خود میکشتیم همین جیزغالا از این به زمین سین هم کم نگاه میدیشتیم با به ته همین قلو تروش ها جیزغالا هم مینداختیم ما که به برفی زدن ما میرفتیم ما دو برار بودیم بله به خانه کاکا میرفتیم به خونه عمه می رفتیم به خونه خدا بیام روز خاله می رفتیم و دوستا خود بودیم می رفتیم به خونه همسایه اینا بری اکر جلو می کردیم یا ما جلو می شدیم یا او جلو می شد او که می رفت تلشی خود می شد بعد از او می شیش گلا چای می خورد دیگه باز ما به او اخو خونه گنبزی بود دیگه باز منطقه باز خور نشون می دهیم می گفت بیا یک ما که می آمدون موزه داشتیم ما به داخل موزه ما برفی بود به داخل موزه از او تلشی می شد برفی نبود زمانی که ما داخل می شدیم ما که کوشا خور بدر می کردم بدم را می قدشم او طرف تا او می آمد که ما بیدیم کوشا از این کلمان کوشا از او می شدم کوشا برادر خواب خب من تلاشی می کردم میدم چیزی نبود وقتی که او باز خدافیزی می کرد بدر می شد او برفیر می قدش به تا تا خونه اینا بعد از او که برفیر می قدش تک به تا تا خونه بدر می شد می رب باز دمی که بدر می شد می گفتم انشالله سبا شو یا پس سبا شو دل خود شما دیگه یک گوشت لند تیار کنیم که شما رو برفی زدم اینا که تو برد میشدم از خونه به در میشدم میرفتم دیگه برفی واقعا مزم میداد سابق خیلی لذت بخش بود زندگی های معمولی بود خیلی خوب بود بازم تشکری خاصی دارم از تلویزیون اصلاح تلویزیون موفق به سطح هرات که واقعا همچون برنامه کرسی برنامه داخل منطقه گذرها اینا رو ما تعقیب میکنیم و این یک الگویی میشه برای همه برادرها که نمیتونه پس اینا رو جمع میکنیم بله چون حال گفتن مومن سه پیشتر از محبت ها گفت محبت ها خیلی کم شده متاسفانه سابق ما که شیشته بودیم از یک خونه که کیچیری بوی میکرد میگفتیم فلانی امروز چاش کیچیری داریم یا این شب کیچیری داریم میگفت آقا این شب بیا به جا ما میگفتیم نمیشه این میره به مادر خو میگه به چه فلانی گفته این شب کیچیری داریم ایت نبود اما مادر بازم کیچیری یا قاب کیچیری همیت خوب فوق العاده روان میکرد باز به خونه ما یا ما به خونه از او روان میکردیم که همین بوی به سر همین تاثیر کرده گناه میشه باش بود ایت محبت ها بود دقیقا. حال این محبت ها برفته دقیقا. حال گوشت لند هم میتنیه حال میگم این به میدان هم پلاستیکی شده تاپ گوشت لند هم داره عزیز سید محترم آخر برنامه شده پیام شما برای ما جوان ها حرف آخر شما هر آنچه که دوست دارین کامره ما در خدمت شما پیام من برای شما جوانا خود من خود تکفیری نیم که شما از خود خود جوانا به خود ما جوانا بله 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 پیام من اینه که الحمدلله همیت اولادا خود همیت تشویق کنیم که محبت اینا خیلی محبت ها زیاد شه به هم دیگر خیلی به قصه چیز دنیایی نشم چون دنیا دو روزه دو روزه هم میره بفهمید من می مزه به می بود که این شو بشینیم گپ بخوردن و دگه و دگه نی یعنی که صد ماتیل شه نزدیک شیم خدای شما انمی به دنیا ارزش داره پیام ما همینه برای اولادا خو برای خود می جوانایی که ما میگم همی انمی از پیام ما زی پله کرسی انمی نه برای جوانا بسیار باشین سلامت باشین قربان شما جان سپاس از برنامه زیبا شما واقعا افتخار دادیم اومدین
سلامت زنده باشیم از همه دوستا که اینجا اومدن افتخار جان سپاس قدردانی میکنم از اینا که زحمت کشیدم اومدم بخیر باشیم سلامت باشیم. سلامت باشیم ما هم جا داره تشکر کنم از جناب عمر بزرگوار که میزبان اصلی ما و شما امشب هستم و دوستانی که تشریف آوردن همگی خرد و کلان انشالله که همیشه صحتمند باشیم همیشه میمونی باشه ما هم بیایم کنار شما ما که اشتهان داریم بالاخره یک دست دست میکنیم خیلی گه ما نه کیچیری میخوریم نه هم گوشت دلن ناگزیر با شما بیننده های عزیزم خداحافظی کنیم وقت برنامه با ما دیگه بیشتر اجازه نمیده تا برنامه بعدی که باز من حمیدالله فوشنجی خدمت شما عزیزان قرار میگیرم امیدوارم که خوب و خوش و صحتمند و تندرست باشیم شب و روز شما خوش خدا نگهدار